که از نظر آمار کشت و کشتار و دزدی ماشین و دزدی از خونه و اینجور چیزا بخوای در نظر بگیری، حتی میشه گفت که خطرناکترین شهر کل آمریکاست. و این قضیه مصادف شده با اینکه بالای 80% این شهر سیاه‌پوستن، چون که داستان‌های پشت این ایالت خیلی ارتباط مستقیمی داره با اتفاقایی که در راستای پایان دادن به تبعیض نژادی توی آمریکا افتاده. یه شیشه کوچولو تکیلا بهم داد، گفت اینو هم بخور. سفیدپوستا همه میرن از اینجا، سرمایه‌شون رو با خودشون میبرن. نگاه کن، اصلا خوابیده. بیزنس اینجا خوابیده. خیلی عجیبه. پشت سرمون رودخونه میسیسیپی رو می‌بینین، ولی نه تو خود میسیسیپی. کجا؟ الان توی ایالت لوئیزیانا هستیم که تو ولاگ قبل احتمالاً دیده باشین. داریم از این شهر نیواورلینز همین الان میریم سمت ایالت میسیسیپی و گفتیم از کنار همین رودخونه میسیسیپی ولاگو براتون شروع کنیم. این رودخونه خیلی خیلی نقش مهمی توی تاریخ آمریکا داشته. یه زمانی سمت شرق رودخونه مال آمریکا بوده، سمت غربش مال فرانسه بوده. خریدن ناحیه غربی این رودخونه از فرانسه نقطه آغازگری بوده که آمریکا رو از یک کشور خیلی معمولی تبدیل کنه به قدرتی که امروزه به عنوان قدرت اول دنیا شناخته میشه. راجع به این قضیه هم توی ولاگ لوئیزیانا صحبت کردیم. حالا میریم ادامه‌شو رو توی میسیسیپی می‌بینیم. ولی دیگه خود این رودخونه رو نمی‌بینیم، به خاطر اینکه ما قراره توی پایتخت میسیسیپی ولاگو براتون بگیریم که این رودخونه ازش رد نمیشه. شهر جکسون. بعدش هم میریم سمت آلاباما. آلاباما و میسیسیپی خیلی خیلی تاریخاشون با هم دیگه نزدیکه و به هم شبیهن و بعد اون ادامه میدیم به مسیر زمینیمون توی ایالت‌های جنوبی آمریکا. بزن. تخت گاز اومدیم رسیدیم به شهر جکسون میسیسیپی و مستقیم اومدیم این رستورانی که اسمش هست هالن ملز که دوشنبه شبا یه برنامه موسیقی زنده داره به اسم بلو ماندیز، موسیقی بلوزه. بریم ببینیم. برای هالووین حسابی خوشگلش کردن. آره. خیلی باحال بود. این آقایی که اینور نشسته یهو اومد گفتش که بیایم بریم براتون درینک بگیرم. با اصرار اومد برامون درینک گرفت. تازه بعدم که برگشتیم یه شیشه کوچولو تکیلا بهم داد، گفت اینو هم بخور. همینجوری از تو جیبش در آورد. اینم از غذاهایی که ما اینجا گرفتیم. اویستر سوخاری گرفتیم، با اینم یه غذای آمریکایی، جنوب آمریکایی، بهش میگن سی فود گامبو. ترکیبی از غذا دریاییه که بعضی وقتا توش سوسیس هم حتی میریزن. هرچی دم دستشون بیاد توش میریزن. واسه همین اینجا سفارش دادم به عنوان یه غذای نمادین و خیلی بارش واقعا سوال محلی داره. واقعا حال کردم. این سبک موسیقی بلوز جزء هویت‌های اصلی ایالت میسیسیپیه، به خصوص جامعه سیاه‌پوستاش، و به خاطر همین خیلی خوب شد که ما تونستیم دوشنبه شب برنامه بلوز ماندیزش رو باشیم و توی این حال و هوای خاصش قرار بگیریم و تجربهش کنیم. در واقع جامعه سیاه‌پوستای آمریکا بعد از ممنوعیت بردهداری و آزادیشون آروم آروم به شغل‌های مختلف رو آوردن که یکیش همین موسیقی بود. موزیسینای سیاه‌پوستی که پدید اومدن سبک موسیقی جنوبی آمریکا رو با بیت‌های آفریقایی که همراه با خودشون از آفریقا آورده بودن و در حین اینکه تحت ستم بردهداری بودن تونسته بودن یه جورایی یه ورژنی از موسیقی رو حفظ کنن و همچنین این موسیقی ترکیب شد با فرهنگ جوامع سیاه‌پوست اون موقع و سوز داستان‌های دوران بردگی و ستم‌هایی که بهشون شده بود و از ترکیب تمام اینا سبک موسیقی بلوز زاده شد و توی همین میسیسیپی هم این سبک موسیقی پدید اومد و بعدها از موسیقی بلوز موسیقی جاز
جدید اومد که اون خودش یه ورژن تکامل یافته بلوزه. حالا من چون خودم موسیقیدان نیستم اونقدی نمیتونم راجع به تفاوت‌هاش صحبت کنم، ولی میدونم که اول بلوز اومد و از بلوز جاز زاده شد که خودش خیلی فراگیرتر شد و به اقصا نقاط دنیا رسید. و حالا فردا مفصل‌تر راجع به داستان‌های جوامع سیاه‌پوست توی میسیسیپی بیشتر صحبت می‌کنیم، چون که داستان‌های پشت این ایالت خیلی ارتباط مستقیمی داره با اتفاقایی که در راستای پایان دادن به تبعیض نژادی توی آمریکا افتاده. اینم هتلی که برای شهر جکسون میسیسیپی گرفتیم، یه موتل به اسم سوپر 8 ویندهم. خیلی خوبه، خیلی انگار اصلا همه چیشو ریمادل کرده، همه فرنیچرش تر و تازه و نوه. بوی نوعی میده قشنگ. و چقدر شبیه $56 فقط، زیر $60. دمت گرم، نیکا پیداش کردم. همین 3 ساعت پیش اینو رزروش کردیم، قشنگ تو راه گرفتیمش و اومدیم. بالاخره امروز هم بعد چند ساعت کار اومدیم که یکم شهر جکسون رو ببینیم. اول از همه اومدیم اینجا کپیتولش، استیت کپیتول، ساختمون دولتی یا مجلس ایالتی. ایالت میسیسیپی گذشته خیلی تاریکی داره، در حدی که این ساختمون کپیتولش یادآور کلی از اتفاقای تلخ تاریخه و همچنین یه جورایی نماد گذار از دوران خیلی تاریک تاریخ، دورانی که حتی شاید هنوز هم توی این ایالت به طور کامل تموم نشده باشه و هنوز هم یه سری از ذهنیت‌های نجات پرستانه توی این ایالت موجود باشه. زیر همین عقاب طلایی که بالای این ساختمون می‌بینین که نمادی از آزادی و اقتدار آمریکاست، قانونگذارای این ایالت با تمام وجود داشتن می‌جنگیدن که از تبعیض نژادی دفاع کنن و از پایان دادن به تفکیک نژادی بین سفیدپوستا و سیاه‌پوستا جلوگیری کنن. ایالت میسیسیپی نه تنها توی اواسط قرن 20 در مرکز مقاومت در مقابل جلوگیری از تبعیض نژادی بوده، 80 سال قبلش هم موقعی که می‌خواستن برده‌ها رو آزاد کنن، یکی از مراکز اصلی مخالفت کردن با آزادی برده‌ها و ممنوعیت بردهداری بوده. این گذشته خیلی تاریک این ایالت رو نشون میده و قسمتیش که حتی به امروز هم میرسه و آثارش رو هنوز هم توی این ایالت میشه دید اینه که بعد از اینکه توی جنگ داخلی ایالت‌های جنوبی شکست میخورن و بردهداری ممنوع میشه توی آمریکا و 80 سال بعدش که تبعیض نژادی ممنوع میشه و جدایی نژادی از بین میره، خیلی از سفیدپوستا میان از این ایالت میرن. زمانی که میان همه مدارس سیاه‌پوستا و سفیدپوستا که قبلا جدا بوده رو قاطی میکنن، بیزینس‌ها رو قاطی میکنن و اون جدایی که وجود داشته از بین میره. خیلی از سفیدپوستای این ایالت که با این قضیه مخالف بودن از شهر جکسون که پایتختش بوده میرن به شهرهای دیگه که لازم نباشه توی شرایطی زندگی کنن که بچه‌هاشون قراره با سیاه‌پوستا توی مدرسه برن، قراره خودشون توی محیط کار کنن، چه میدونم دستشویی‌هاشون جدا نباشه و خدماتشون جدا نباشه و سایر چیزا. پا شدن رفتن شهرهای دیگه. خیلی از سیاه‌پوستای شهرهای کوچیک‌تر موقعی که اونجا مورد تبعیض و آزار قرار گرفتن مجبور شدن بیان پایتخت، جایی که موقعیت براشون مناسب بود و اکثریت دیگه سیاه‌پوست شده بودن. اینجا موقعیت بهتر و شرایط بهتری پیدا کردن و این شد که الان جکسون پایتخت ایالت میسیسیپی بیشتر از 80% جامعه سیاه‌پوست داره و کل ایالت هم البته از قدیم خب یکی از مراکز اصلی سیاه‌پوستا بوده، به خاطر همین که این ایالت یکی از مراکز بردهداری آمریکا بوده. خلاصه این که همین جدایی شدیدی که یک مرتبه اتفاق میفته که سفیدپوستا همه میرن از اینجا، سرمایه‌شون رو به خودشون میبرن، درآمداشون میره جاهای دیگه، مالیاتی که پرداخت میکنن به جاهای دیگه میرسه و قشرایی که ضعیف‌تر، قشرایی که تا قبل اون همیشه مورد تبعیض بودن، فرصت پیشرفت نداشتن، فرصت‌های اقتصادی خیلی کمتری داشتن، همه اینا میان میریزن توی این پایتخت و اونا قراره که آینده پایتخت رو رقم بزنن. بدون سرمایه زیادی، بدون تخصص زیادی قراره که بیان و این شهر رو بسازن و این میشه که
به خاطر اون دلایل تاریخی این شهر تبدیل میشه به یکی از فقیرترین و ناامن‌ترین شهرهای آمریکا که از نظر آمار کشت و کشتار و دزدی ماشین و دزدی از خونه و اینجور چیزا بخوای در نظر بگیری، حتی میشه گفت که خطرناکترین شهر کل آمریکاست. و این قضیه مصادف شده با اینکه بالای 80% این شهر سیاه‌پوستن، ولی این به این معنی نیست که به خاطر نژادشون هست که این اتفاق افتاده. وقتی برگردی تاریخ رو نگاه کنی کاملا مشخصه که این روند تاریخی چجوری منجر شده به اینجایی که الان این شهر ناامنی باشه، هرچند که خیلی از میلیونرهای سیاه‌پوست آمریکایی هم توی همین شهر هستن، چون که از قدیم اومدن اینجا پایه‌شون رو گذاشتن، پیشرفت کردن، به سرمایه‌های خوبی رسیدن و هنوزم توی همین شهر هستن و سعی می‌کنن پس بدن به جامعه، سعی می‌کنن که این شهر رو بالا بیارن و جامعه خودشون رو بالا بیارن و نرفتن به شهرهای دیگه. ولی خب اکثر سیاه‌پوست‌های موفق رفتن جاهایی که خب حالا امنیت بیشتر، موقعیت بهتره، شهرهای مثل اتلانتا مثلا بیشترین جامعه سیاه‌پوست‌های موفق و میلیونر رو داره، ولی هنوزم بخش خیلی زیادیشون اینجا، مخصوصا اونایی که میخوان به جامعهشون یه چیزی برگردونن و خدمت کنن. ولی واقعا تأسف داره که این دلایل تاریخی به اینجا رسیده و هنوزم آثارش رو میشه دید. هنوزم این ایالت یکی از کانسرواتیو ترین ایالت‌ها به حساب میاد که این کانسرواتیو بودن لزوما چیز بدی نیست. خیلی‌ها به دلایل مختلفی ممکنه طرفدار ریپابلیکن‌ها یا اصول کانسرواتیو باشن یا به ترامپ رای بدن، اصلا نمیخوام وارد اون مباحث بشم، ولی خب یکی از دلایلش که توی این ایالت خیلی راجع بهش صحبت میشه که من چون نرفتم اون شهرهای دیگه با اون آدما صحبت کنم، نمیخوام از قول اون حرف بزنم، صرفا چیزی که خوندم و دارم منعکس میکنم. همچنان سفیدپوستای اون ایالت‌ها تمام تلاششون رو میکنن که قوانینی که توی این ایالت وضع میشه به نفع خودشون باشه و اجازه ندن که سیاه‌پوستا بتونن نقش خیلی زیادی توی قانونگذاری این ایالت ایفا کنن و به خاطر همین هم است که همیشه به ریپابلیکن‌ها رای میدن، چون میگن ما که 60 خورده درصد این ایالت رو تشکیل میدیم، اگه به ریپابلیکن‌ها رای بدیم اون 30 خورده درصد سیاه‌پوست نمیتونن اکثریت بشن و ما میتونیم که قوانین و روش‌های خودمون رو همچنان پیش ببریم. حالا باز میگم این صرفاً چیزیه که راجع بهش صحبت میشه، ولی ما خودمون توی تگزاس رفتیم به شهری که به معروفه به نژاد پرست‌ترین شهر کل آمریکا و اونجا با آدما صحبت کردیم، دیدیم که چقدر چیزی که اونا میگن راجع به این لقبی که بهشون، برچسبی که بهشون خورده، چقدر فرق داره با اون چیزی که در واقع پشت سرشون گفته میشه. من معتقدم که نباید این گفته ها رو بدون صحبت به خود آدمو پذیرفت، اما همچنان دموگرافی این ایالت تا حدودی تایید کننده این داستانایی است که راجع به این ایالت میشنویم. این ساختمون بلندی که می‌بینین اولین آسمون خراش این شهر بوده، اسمش لامار لایف بیلدینگ بوده که قبلا ساختمون شرکت بیمه بوده به اسم لامار لایف، ولی الان دیگه مال اون شرکت بیمه نیست و تبدیل شده به یه ساختمون اداری که طبقه‌های مختلفش در آفیس‌های مختلف داره. اینجا هم یه کلیسای جامع به اسم سنت اندروز اپیسکوپال کاتیدرال کنار همین آسمون خراش قدیمی. درست روبروشم این ساختمونه که بهش میگن گاورنرز منشن، استاندار ایالت اینجا زندگی میکنه. با اینکه این خیابون یکی از خیابون‌های اصلی این پایتخت میسیسیپیه که باید حسابی هم شلوغ باشه، ولی همونطور که می‌بینید خیلی خالیه، اصلا آدم و اینا نمی‌بینیم زیاد. جالبش اینه که از همین سر تا اون تحت تمام این مغازه‌ها، بیا با من، تمام این مغازه‌ها خالیه و گفتن که اجاره میره، حالا هر کی بخواد میتونه اجاره کنه. نگاه کن اصلا خوابیده، بیزنس اینجا خوابیده. خیلی عجیبه. همون ته همینطوره. شهر ارواح به عنوان پایتخت یه ایالت واقعا من به این شکل ندیده بودم. حالا اومدیم ساختمون کپیتول قدیمی، قبل از اینکه اون کپیتولی که الان دیدیم و بسازن با اون عقاب طلایی بالاش، اینجا ساختمون کپیتول شهر بوده و توی این ساختمون بوده که قانونگذارا با آزادی برده ها مخالفت میکنن و به جدایی ایالت میسیسیپی همراه با بقیه ایالت‌های کنفدرات آمریکا از بقیه ایالت‌ها رأی میدن و منجر میشه به جنگ داخلی که راجبش میدونیم. دقیقاً برای زمانی که داریم میریم فستیوال EDC اورلاندو رو ببینیم، اینجا هم یه دونه فستیوال به نام نشنال فوک که کاملاً مجانی رایگانه و 300 تا آرتیست میاد و دوستم ببینم که این شهری که انقدر خلوته اون موقع چقدر جمعیت میریزه بیرون برای این فستیوال رایگان.
این یادبود یکی از بحث برانگیزترین و ناراحت کننده ترین یادبودهای آمریکاست، به خاطر اینکه یادآور اون زمانیه که میسیسیپی تصمیم گرفت همراه با بقیه ایالت‌های کنفدرات از آمریکا جدا شن و یک کشور جدا تشکیل بدن برای اینکه بتونن حقوق بردهداری خودشون رو حفظ کنن و به این مناسبت، به مناسبت جدایی از سایر آمریکا و تشکیل آمریکای کنفدرات، این یادبود ایالت کنفدرات میسیسیپی رو اینجا زدن. این یادبود با وجود تغییرات عمده‌ای که توی تاریخ اتفاق افتاد تخریبش نکردن و گذاشتن همینجا بمونه به عنوان یادآوری از اون دوران تلخ تاریخ و برای اینکه توی حافظه تاریخی ثبت بشه. الان اومدیم محله فریش که قلب بیزینس‌های سیاه‌پوست به حساب می اومده اون زمان و اینجا پر جنب و جوش فعالای سیاسی سیاه‌پوست بوده که دنبال حق و حقوق خودشون و پایان دادن به تبعیض نژادی و جدایی نژادی بودن. و این رستوران بیگ اپل که الان اومدیم، بیگ اپل این یه غذاخوری کوچولوی خیلی نمادینه که میگن تمام فعالای سیاسی، موزیسینای سبک بلوز، هر کدومشون حداقل یه بار اومدن اینجا. غذای نمادینش که ساندویچ گوش خوک هست و خوردن. حالا میخوایم بریم داخلش رو ببینیم چه شکلیه. ولی مهمترین ویژگی که این رستوران داره اینه که یه فعال سیاسی مهم به اسم مدگار ایورز اینجا می اومده جلسه های سری داشته با فعالای سیاسی دیگه در راستای پایان دادن به تبعیض نژادی فعالیت میکرده و آخرش هم تو همین شهر جکسون به قتل میرسه. مخالفای پایان دادن به تبعیض نژادی اونو به قتل میرسونن و این خودش میشه یکی از نیروهای محرکه تصویب قانون ممنوعیت تبعیض نژادی Civil Rights Act تو سال 1964 به تصویب رسید و این غذاخوری یکی از نمادهای این اتفاق مهم تاریخ آمریکاست. Thank you. قشنگ حس و حال همون موقع رو داره. چه قیمتایی داره. واو. $2.5. Thank you. حالا هم دقیقا نشستیم جایی که جلسات سری اون فعالای سیاسی برگزار می شده. این کتلت ها رو بزنیم. کتلتش هر کدوم $2.5. کوچولو هم هست. خیلی خوشمزه است. Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that it took for me to be my wife. I was working on the ground come the sun up to sundown. Hey, I'm trying to make a reputation. دیگه حتی پمپ بنزینش هم از این پمپ بنزینای خیلی کوچولو موچولوی محلیه. واقعا کسل کننده ترین شهری بود که تا حالا دیدم. یعنی فقط با سرعت بریم اینجا رو ترک کنیم بریم سمت مقصد بعدی که یکم دیگه اینجا بمونم افسرده میشم. داریم میریم مقصد بعدیمون به سمت آلاباما. بالاخره از این شهر کسل کننده خارج شدیم و داریم میریم سمت آلاباما که امیدوارم یه ذره جذابتر از میسیسیپی باشه. دو تا نکته آخر راجع به این ایالت و این شهر خواستم بگم. یکی این که خب از اونجایی که همونطور که گفتیم این شهر نسبت نزدیکی داره با داستان Civil Rights Act و اینا که حالا پایان داد به تبعیض نژادی و حقوق شهروندی رو بهتر تعریف کرد و تبعیض رو کلا ممنوع کرد و اینا. به خاطر همین اتفاقایی که تو این شهر افتاد که کمک کرد که در واقع موثر بود توی ایجاد این Civil Rights Act. موزه سیویل رایتس هم تو همین شهره که جزء جاذبه‌های اصلیشه که حالا ما وقت نکردیم بریم. و حالا کلا حالا که صحبت از سیویل رایتس یه چیزی هم هست که خیلی وقت دوست داشتم راجبش توی زمان مناسبی صحبت کنم ولی فرصت نشده بود. مخصوصا الان تو این مدت احتمالاً شنیدین راجب کشته شدن چارلی کرک شنیدین که یه چهره سیاسی بود که خیلی مناظره می‌کرد با افراد. خیلی وقتا حرفای تندی میزد در حمایت از اصول ریپابلیکانا و کانسرواتیوا ولی همیشه سعی میکرد که تمام حرفاشو با منطق بزنه و با اون کسی که مناظره میکرد خیلی زیبا حرف میزد و در قالبی قرار میداد که وقتی گوش کنی مثلا درک میکنی که چرا حالا یه سری از افراد واقعا این تفکرات محافظه‌کارانه رو دارن و خیلی زیبا توجیهش میکرد. حالا خیلی وقتا من با اون توجیهاش مخالفم، به خصوص مثلا تو مسائلی مثل سخت جنین، ممنوعیت سخت جنین. این آقا مثلا به شدت از ممنوعیت سخت جنین حمایت میکرد و با آزاد بودن سخت جنین حتی توی هفته‌های اولش به شدت مخالف بود.
من مثلا با اون قسمت استدلالاش اصلا موافق نبودم، ولی حالا نمیخوام وارد جزئیاتش بشم. کلا میگم یعنی تو خیلی موارد باش مخالف بودم، تو خیلی موارد باش موافق بودم، ولی در کل به نظرم زیبا حرف میزد. حالا این شخصیتی که کشته شد، خیلی از مخالفاش مثلا معتقدن که این شخص حرفهای نجات پرستانه میزد و خارج از مضمون اون حرفا رو میگیرن مثلا نتیجه گیری میکنن ازش، ولی موقعی که کل مضمون رو میبینی که واقعا هیچ وقت حرفاش نجات پرستانه نبوده، ضد همجنسگراها نبوده و اون برچسبایی که بهش میزنن واقعا صادق نبوده، ولی حرفاشو خارج از مضمون تحلیل میکردن. به خاطر همین این موردی که راجع به سیویل رایتس گفته بود خیلی مورد عمیق‌تر و چالش برانگیزتریه که دوست داشتم واردش بشم، چون همین چارلی کرک یه بار گفته بود که سیویل رایتس اکت یکی از بزرگترین اشتباهایی بود که توی تاریخ انجام دادیم و خب این خیلی حرف بزرگیه، به خاطر اینکه سیویل رایتس اکت خب یکی از بهترین اتفاقاییه که توی تاریخ آمریکا افتاده که اومدن تبعید نژادی رو ممنوع کردن، مدارس رو قاطی کردن و تفکیک نژادی رو توی کشور از بین بردن. چجوریه که یه همچین شخصی که همیشه مواظب بوده که حرفاش نجات پرستانه نباشه، هرچند تند بوده خیلی وقتا، هرچند که میتونستن خارج از مضمون بردارن، ولی واقعا وقتی کل مضمون نگاه می‌کنی هیچ وقت نجات پرستانه نبوده. پس چجوری این آدم چنین حرفی زده؟ این برمیگرده به عمق این اختلاف‌هایی که توی جامعه امروزه آمریکا پیش اومده سر یه مفهومی به اسم DEI Diversity Equality Inclusion اگه اشتباه نکنم، که اخیراً خیلی از شرکت‌هایی که قبلا سعی می‌کردن این اصول رو به شدت وارد سیستم استخدامشون کنن، الان دیگه بعد از اومدن ترامپ و بعد از تغییر پیدا کردن یه سری از ذهنیت‌ها اومدن این اصول رو برداشتن. میخوام خیلی مختصر راجع به این قضیه صحبت کنم که ببینید وقتی که تفکیک نژادی اینجا به پایان رسید، بعدش بلافاصله پشت سر سیویل رایتس اکت یه چیز دیگه هم گذاشتن به اسم افرماتیو اکشن، که این افرماتیو اکشن بر این اساس بود که فقط پایان دادن به تفکیک نژادی کافی نیست برای ایجاد فرصت‌های مساوی برای نژادها و گروه‌های مختلف توی جامعه. چرا؟ به خاطر اینکه مثلا سیاه‌پوستا دهه‌ها بوده و حتی قرن‌ها بوده که از شرایط مساوی برخوردار نبودن با سفیدپوستا که بتونن توی جامعه جا بیفتن، پیشرفت کنن، موقعیت‌های خوبی برای خودشون ایجاد کنن. و وقتی که یهو بردهداری تموم شد، تمام اینا تبدیل شدن به قشرهای ضعیف جامعه، چون نه سرمایه‌ای داشتن، نه مثلا جدا از اون کار بردگی که می‌کردن حرفه‌ای داشتن. یهو اینا رو آزاد کنی بگی برین تو جامعه زندگی کنین، حالا مثلا چند نسل بعد قرار جا بیافتین تو جامعه. اینا هیچ وقت جا نیافتادن، به خصوص که بعدش هم همچنان تبعیض نژادی و تفکیک نژادی وجود داشت. اینا گفتن ما یهو بیام تفکیک نژادی رو تموم کنیم که این سابقه تاریخی، این فرصت‌های نابرابر یهو درست نمیشه، که اینا همچنان قرار نسل در نسل از فرصت‌های نامساوی برخوردار باشن. پس ما باید چیکار کنیم؟ باید بیام اون گروه‌هایی که به طور تاریخی بهشون ستم شده، فرصت‌های کافی نداشتن، بیایم اینا رو بهشون فرصت بیشتری بدیم. مثلا باید بیام بگیم که یه درصدی از کارمندا توی هر صنفی باید از فلان نژاد باشن. مثلا چه میدونم 30% خلبانای فلان ایالت باید سیاه‌پوست باشن مثلا میگن، و اینجوری باعث میشه که این افراد بتونن بیان وارد قشرهای بهتر جامعه بشن و نسل‌های بعدیشون هم بتونه فرصت‌های بهتری داشته باشه. چون طرف وقتی نگاه کنه ببینه مثلا یه بچه سیاه‌پوست نگاه کنه ببینه مثلا عموم نمیدونم داره توی چه میدونم فلان جای خفن کار میکنه، نمیدونم بابا بزرگم اینجاست، نمیدونم به خانواده‌شون کلا شروع کردن به سرمایه جمع کردن. این باعث میشه نسل‌های آینده آروم آروم جا بیفته که بتونن فرصت‌های مشابه و مساوی با مثلا سفیدپوستایی که از اول فرصت‌های کافی داشتن به دست بیارن. اصول اون افرماتیو اکشن این بود که در راستای همون سیویل رایتس اکت اجرا شد و بعدش حالا مثلا چند دهه بعد در قالب DEI در اومد که مثلا حالا شرکت‌ها بیان بگن که آقا ما هدف میذاریم که نمیدونم اینقدر درصد نیروی کارمون سیاه‌پوست باشه، اینقدر درصد نیروی کارمون زن باشه، اینقدر درصد نیروی کارمون مثلا همجنسگرا باشه. هی بیان سهمیه بدن به نیروی کارشون که اون تنوعی که توی جامعه هست توی تک تک محیط کارها هم دیده بشه و از نظر اون اصول دموکرات‌ها این لازمه برای اینکه توی آینده جامعه همه آدم‌ها از قشرهای مختلف فرصتشون برابر باشه. حالا مثلا اون محافظه‌کارا و ریپابلیکنا میگن که نه این عادلانه نیست برای اون کسایی که توانایی بیشتری داشتن. مثلا میگن که آقا ما باید هیچ تبعیضی وجود نداشته باشه توی استخدام، نباید بگیم طرف به خاطر اینکه همجنسگرا استخدامش کنیم که همجنسگراهامون بیشتر شه، یا به خاطر اینکه سیاه‌پوسته استخدامش کنیم که سیاه‌پوستامون بیشتر بشه. ما باید مستقل از اینکه یه نفر رنگ پوستش چیه، تمایل جنسیش چیه، نمیدونم زن، مرد، فلان، تمام این چیزا رو بذاریم کنار، بر اساس اینکه کی تواناییش بیشتره استخدام کنیم و اینجوری میشه عادلانه. یعنی تعریفشون از عادلانه با هم دیگه فرق داره. ریپابلیکنا میگن عادلانه اونه که همه فرصتشون برابر باشه. حالا نمیگم لزوما همه ریپابلیکناها، شخصی مثل
چارلی کرک و حالا مثلا آدمایی که به صحبتاش توی این زمینه اعتقاد دارن که خیلی از افرادی که من میشناسم هم توی همین دسته قرار میگیرن، چون صحبت غیر منطقی نیست. میگن که تعریف عادلانه اینه که استخدام، دانشگاه رفتن، نمیدونم فرصت‌های مختلف توی جامعه فقط به تواناییات بستگی داشته باشه و تحصیلات تو، نمیدونم اون چیزی که میتونی ارائه بدی، نه به رنگ پوستت و نژادت و چیزای دیگه. اونایی که نظر مخالف این دارن میگن نه، اگر که ما این کارو بکنیم اون کسایی که به طور تاریخی نسلشون فرصت کم داشته توی همون شرایط باقی میمونن، هیچ وقت رول مدل ندارن، هیچ وقت نمیتونن جامعهشون رو از اون منجلاب تاریخی که تاریخ بهشون تحمیل کرده، جبر تاریخی، جبر جغرافیایی بهشون تحمیل کرده، نمیتونن در بیان. هر دو تای این استدلالا نقطه قوت خودشونو دارن، ولی خب دیگه بعضی از آدما میان به طور خیلی سفت و سخت یه سمت قضیه رو میگیرن. چیزی هم که چارلی کرک گفت، حالا طبق صحبتایی که خودش بعدش کرد بود، واقعا منظورش این نبود که پایان دادن به تبعیض نژادی کار بدی بود. منظورش این بود که اون طوری که این پایان شکل گرفت و اون روندی که بعدش به خاطر این سیویل رایتس اکت توی جامعه ایجاد شد، توی دستگاه قضایی ایجاد شد، توی دخالت‌های دولت توی سازمان‌ها ایجاد شد، مثبت نبود و مخرب بود. ایشون نظرش این بود و بر این اساس این حرفو زد. یه مثال دیگه از برداشت خارج از مضمون از صحبت‌های چارلی کرک این بود که یه مدت مخالفاش کلی سر و صدا کرده بودن که چارلی کرک برگشته گفته من اگه وارد یه هواپیما بشم و ببینم خلبانش سیاه‌پوسته نگران میشم که نکنه بلایی سرمون بیاد، و اینو به عنوان نشونه اینکه چقدر این آدم نژاد پرسته ازش سوء استفاده کرده بودن. در صورتی که وقتی که مضمون صحبت کاملش رو نگاه می‌کنی می‌بینی منظورش این بوده که موقعی که تو میای میگی که ما باید به زور 30% نیروی کار خلبانیمون رو سیاه‌پوست استخدام کنیم، تو وقتی که می‌بینی یه خلبان سیاه‌پوسته نمیدونی که این آدم واقعاً چون خلبان خوبی بوده استخدامش کردن یا صرفاً چون می‌خواستن حتما سیاه‌پوست استخدام کنن این آدمو استخدام کردن. و اونجاست که ذهن درگیر میشه که واقعاً این آدم خلبان خوبی هست یا نیست. و اینو میگفت که نشون بده این قانون DEI چقدر میتونه آثار مخربی داشته باشه به جای اینکه آثار مثبتی داشته باشه. ولی خب وقتی فقط اون یه تیکه از صحبتشو میگیری و توی سوشال میدیا پخش میکنی یه چیز دیگه ای به نظر میاد. خلاصه حالا اینکه اصلا DEI قانون خوبیه یا بدیه رو من نمیخوام راجبش نظر شخصی بدم، صرفا میخواستم این دو تا نقطه نظری که وجود داره رو براتون شرح بدم و همچنین دعوتتون کنم که هیچ وقت به این صحبت‌های خارج از مضمونی که توی سوشال میدیا پخش میشه اعتماد نکنید مگر اینکه بی‌طرفانه خودتون در موردش تحقیق کرده باشید. خلاصه چون که این ایالت انقدر مربوط بود به این سیویل رایتس اکت، من خواستم که این بحث رو باهاتون باز کنم، هرچند که خیلی خارج از موضوعهای عادی سفر بود، ولی خیلی دوست دارم که اگه حوصله به خرج دادین و این صحبت‌ها رو گوش دادین نظرتون رو راجع به این موضوع توی کامنت‌ها بگین، ولی لطفاً با رعایت اصول احترام و به بقیه افرادی هم که نظرشون رو گفتن بی‌احترامی نکنید. اینم از داستان‌های عجیب و غریب تاریخی و سیاسی آمریکا که هنوز هم اثرش رو توی جامعه می‌بینیم و هنوز هم باعث تفکیک شدیدی و دو قطبی بودن شدیدی توی جامعه شده. و یه نکته آخرم که راجع به ایالت میسیسیپی یادم رفت بگم این بود که اینجا در واقع جزء 13 تا ایالت اولیه آمریکا نبود موقعی که تأسیس شد، ولی جزء اون قسمتایی که از فرانسه و اسپانیا و روسیه و اینا گرفتم نیست. یه مورد خاصیه برای خودش. میسیسیپی و آلاباما جزء نواحی بودن که آمریکا بعد از اینکه از انگلیس مستقل شد 13 تا ایالت اصلی شد تشکیل داد. ایالت جورجیا اومد این ناحیه آلاباما و میسیسیپی که اسمش گذاشته بود تریتوری میسیسیپی، اینجا رو از چنگ اسپانیا در آورد و شده بود به عنوان بخشی از تریتوری جورجیا. و انقدر که اینجا جمعیت پراکنده و مثلا ساکن خیلی شهر خیلی بزرگی نداشت، انقدر جمعیتش پراکنده بود که اصلا نیامده بودن حتی ایالتش کنن، تریتوری جورجیا بود. ولی دیگه حالا بعدن که جزئی از خاک آمریکا و ساکناش زیاد شدن و نمیدونم شهریت بیشتری پیدا کرد یه سری از قسمتاش، بعد از این که تازه اون لوئیزیانا و اون قسمت‌ها رو از فرانسه خریده بود، این ناحیه اومد برای خودش دو تا ایالت جداگونه، یکی میسیسیپی یکی هم آلاباما، که حالا میسیسیپی رو توی این ولاگ دیدین. توی ولاگ بعدم میریم به سمت آلاباما و اونجا رو هم میبینیم. امیدوارم که از این ولاگ هم لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه و با یه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ولاگ بعدی آلاباما رو از دست ندید. تا ولاگ بعد بدرود.